بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. با سلام و درود خدمت همه دوستان و عزیزان و همراهان گرامی، امروز جلسه دهم از سلسله جلسات شرح دفتر اول مثنوی شریف رو در خدمتتون خواهیم بود. امیدوارم که این ایام خجسته که مصادف شده با نوروز و همچنین ماه مبارک رمضان برای تک تک شما پرمیمنت و گوارا باشه. در جلسه گذشته ابیاتی رو از داستان کنیزک و پادشاه خدمتتون قرائت کردیم و بخشی از این داستان رو شرح و تفسیر نمودیم. امروز به مدد و حول و قوه الهی باقی داستان رو پی خواهیم گرفت و انشاءالله ابیات بعدی رو خدمتتون شرح و تفسیر خواهیم کرد. ابیاتی که خونده شد تا بیت 77 از دفتر اول اینطور بود که خب داستان مستظر هستید، داستان کنیزکی بود که پادشاهی بر اون عاشق شده بود، اون رو خریداری میکنه، به بارگاه خودش میاره این کنیزک رو و بعد از مدتی کنیزک بیمار و رنجور میشه، نحیف میشه. این پادشاه که واقعا از صمیم قلب این کنیزک رو دوست داشته، تمام طبیبان رو جمع میکنه و به اونها میگه که هر کاری از دستتون بر بیاد انجام بدین تا حال این کنیزک بهبود پیدا بکنه، که جان من هم وابسته به جان این کنیزک هست. این به قولی طبیبان گرد آمدند و با تبختر گفتن که خب هر یک از ما خود مسیح عالمی است، در کف ما هر علم را مرهمی است، از گر خدا خواهد نگفتند از بتر. اینا ادعا کردن که ما هر دردی رو میتونیم درمان بکنیم، اما نگفتن که اگر خدا بخواهد خواهیم توانست که این دردها رو درمان کنیم. پس خدا بنمودشان عجز بشر، خدا هم یه کاری کرد که عجزشون نمودار بشه. اینا اومدن هر دارو و درمانی که استفاده کردن نتیجه عکس داد، از حلیله قبض شد، اطلاق رفت، آب آتش را مدد شد، همچو نفت. به جای اینکه حلیله بیاد خشکی رو کمتر بکنه، بدتر شد و خشکی رو فزود و از اون طرف مثل این بود که آب مانند نفت آتش رو مدد میده، به جای خاموش کردن آتش باعث شعله ورتر شدن آتش میشه. بعدها چند بیتی هستش که میگه گفت هر دارو که ایشان کرده اند خود امارت نیست، ویران کردند. به جایی که امارت بکنند اینها ویرانه‌ای درست کرده بودند و کنیزک بیچاره رو بیمارتر کرده بودند. خب شهچ و عجز آن حکیمان را بدید، پا برهنه جانب مسجد دوید. وقتی شاه از بهبود این بیمار خودش از طرف و به طریق حکیمان ناامید شد، دیگه دید که راه دیگه ای نمونده براش به غیر از ناله و زاری به درگاه خداوند و پا برهنه به سمت مسجد دوید. رفت اونجا ناله و زاری کرد تا اینکه به حال فنا رسید از شدت ناله و زاری و بعد در رویا هاتفی رو دید که بهش خبر میده که این طلب و حاجت تو برآورده شده و فردا کسی از غریبی از دور خواهد اومد و اون از طرف ماست، بدون که اون حکیم الهی هست و همه دردها رو میتونه درمان بکنه. اونو پذیرش کن و به قولی عزیز بدار که اون دوای درد تو خواهد بود. شاه فردا صبح نشست بر بارگاه خودش و منتظر که از دور دید غریبی که جلوه و جلال متفاوتی داره و از دور مشخصه که انسان فرهیخته‌ای هست داره نزدیک میشه.
پا پیش دوید و قبل از خود اون پردهداران حرم و پردهداران قصر خودش به پیش رفت و پیشوازی کرد از این فرد و تا این رو دید احساس قرابت روحی با این فرد کرد، چون خود این پادشاه هم تا حدودی اهل عالم معنا بود. اونجا به ما میگه هر دو بحری آشنا آموخته، هر دو اهل دریا بودند، هر دو شناگری میدانستند، هر دو بحری آشنا آموخته، هر دو جان بیدوختن بردوخته. بدون اینکه جانهای اینها رو به هم دوخته باشند، کما این بود که جانهاشان به هم دوخته هست. همین که پادشاه این رو دید گفت معشوقم تو بودستی نه آن، لیک کار از کار خیزد در جهان. که در مورد این ابیات هم به تفاصل خدمتتون عرض کردیم که کارهای این دنیا این گونه هست که انسان به دنبال چیزی است، ولی در حقیقت حکمت خداوندی برای این قرار گرفته که چیز دیگری نصیب انسان بشه، و برای این هستش که انسان نباید چیزی رو که در ذهن گرفته خیلی سفت و سخت و به دنبال اون باشه، بلکه اون ذهن خودش رو همیشه آماده دریافت‌های نو و جدید بکنه. به هر حال این حکیم الهی چنان در دل پادشاه نشست که این بیت رو مولانا در وصف اون حال میگه که گفت معشوقم تو بودستی نه آن، لیک کار از کار خیزد در جهان. ای مرا تو مصطفی، هم من چون عمر از برای خدمتت بندم کمر. اظهار ارادت کرد و گفت که من آمادم تا هر گونه خدمتی که از دستم بیاد برای تو انجام بدم. در اینجا مولانا طبق معمول، و خب اگر ما مثنوی رو ادامه بدیم خواهید دید که چطور مولانا تابع تداعی‌های ذهنی خودش هستش و تقیدی بر ادامه هر داستان و یا ادامه و اتمام داستان نداره. در اون حالی که قرار میگیره بنا به اون حال عمل میکنه و مسائلی رو که به ذهنش میاد اون رو برای مخاطبان بازگو میکنه. اینجا مولانا به ذهنش میاد که در مورد بحث بسیط ادب و توفیق ادب نگه داشتن چند کلمی رو برای مخاطبان ابراز بکنه. از اونجایی که خب این پادشاه به حکم ادب در خدمت اون حکیم الهی قرار گرفت و او را با تمام وجود به قولی گرامی داشت، این نشان دهنده ادب اون شاه بود و این ادب راهگشا خواهد بود. مولانا در ادامه چند بیتی رو در این باب برای مخاطبان نگاشته است که خدمتتون قرائت میکنه. از خداوند ولی توفیق درخواستن توفیق رعایت ادب در همه حالها و بیان کردن وخامت ضررهای بیادبی. خب اینجا کلماتی هستش که باید بر در مورد اونها تا حدودی، تا اونجایی که میتونیم، یه توضیحاتی خدمتتون عرض بکنیم. از خداوند میفرماید، از خداوند ولی توفیق، یعنی خداوند ولی هر گونه توفیق و کامیابی، اگر بخوایم به زبان فارسی این رو ترجمه بکنیم. البته شاید کامیابی ترجمه دقیقی نباشه. توفیق معنی خاصش اینه که هر مسئله‌ای که وفق پیدا می‌کنه و موافقت پیدا می‌کنه تا انسان بتونه به اون مراد خودش دست پیدا بکنه. در حقیقت ما وقتی عزم میکنیم که کاری رو انجام بدیم، بخشی از عزم ما مصروف موافق کردن و وفق دادن عوامل مختلف میشه تا اینها رو در کنار همدیگه بچینیم و به طریق اولا بتونیم به هدفی نائل بشیم. بخشی از این امورات در دست ما هست و ما تا حدودی بر اونها احاطه داریم، ولی بخش بزرگی از این امورات در دست ما نیست و وابسته به تقدیر الهی است. به واقع وابسته به تقدیر الهی است. شاید در جمع ما مثلا مهندسان و پزشکانی باشن یا هنرمندانی باشن. من مثال‌هایی از این قبیل
خدمتتون عرض بکنم، وقتی مثلا یک پروژه ساختمانی داره اجرا میشه، وقتی اینها میخوان در یک مقطعی از این پروژه مثلا بیان و مثلا عملیات مربوط به بتون ریزی و این کارها رو انجام بدن، تمامی مسائل لازم باید در کنار هم جفت و جور بشه تا این عملیات به نحو احسن اجرا بشه. میلگرد ها آماده باشه، مسائلی که لازمه آماده باشه، اون افراد و نیروی کاری و نیروی انسانی آماده باشه، مساله به موقع برسه در زمان خودش، شرایط جوی باران نباره، مثلا گرمی هوا در حد معتدلی باشه. وقتی تمامی این عوامل در کنار هم قرار میگیرن و دست به دست هم میدن با همت اون عوامل انسانی که میخوان اینها رو انجام بدن، بالاخره امکان داره که به احتمال زیاد اون فرد موفق بشه، به هدف خودش نائل بشه و اون پروژه رو به نحو احسن اجرا بکنه. یا اگر نتونست به نحو احسن اجرا بکنه، به نحوی از انها به با حدی از اون به قولی ایدئالی خودش بتونه اجرا بکنه. یا مثلا در مورد پروژه های هنری، وقتی یک فیلمی رو دارن فیلم برداری میکنن، باید به غایت به قولی دقت همه اون عوامل دست به دست هم بدن، از صحنه پردازی و بازیگری و فیلم برداری گرفته تا به قولی کارگردانی و تمامی اینها باید آماده باشن و در اون چند دقیقه و چند ثانیه‌ای که مورد نیاز هست، همه اینها موافق هم و بر وفق هم کارهاشون رو انجام بدن تا بتونن که سامان بدن و به اون هدفی که در نظر گرفتن برسن. حالا شما فرض بکنید این توفیق میتونه معنای عمی هم داشته باشه. من جلسه پیش خدمتتون عرض کردم که از امیرالمومنین علی علیه السلام حدیث هست که میفرماید رفت الله به فسخ العزائم و حل العقود و نقض الهمم، من خدا را شناختم به فسخ عزیمت ها، اون عزیمت ها و همت هایی که انسان ها میکردن تا کاری را انجام بدن، ولی به ناگاه اینها انجام نمیشد و فسخ میشد، به قولی حالت دیگه پیدا میکرد و اون به اون سرمنزل نتیجه مطلوب خودش نمیرسید. یا حل العقود و گره هایی که فکرشو نمیکرد اینها باز بشه، ولی با شرایطی که هیچ انسانی شاید نتونه حسابش رو بکنه، اینها حل میشه و اون گره ها گشوده میشه. و نقض الهمم و همت هایی که نقض میشه، اینجا هم همون مسئله هست، مسئله توفیق. البته توفیق میتونه هم در توفیق در کار انجام کارهای بد باشه، توفیق در انجام کارهای خوب باشه. ما وقتی توفیق میخواهیم برای کسی، معمولا اون بخشی رو که باید گفته بشه رو نمیگیم، یعنی ما توفیق میخواهیم برای اون فرد در انجام کارهای نیک، نه اینکه در انجام کارهای بد. ولی توفیق برای کارهای بد هم به وجود میاد تا اونها به سرانجام میرسه. مثلا وقتی یک سارقی از یک جایی دزدی میکنه، سرقت میکنه، یا یک کار تبهکارانه انجام میده، باید اون عوامل دست به دست هم بده و موافق هم باشه تا به اون نتیجه مطلوب خودش برسه، هرچند اون نتیجه شاید کار بدی باشه و کار خوبی نباشه. پس در نتیجه ما اون توفیق رو برای رسیدن به نیات خیر و اعمال خیر برای کسی آرزو میکنیم. و این توفیق از دیدگاه مولانا، کما اینکه قبلا هم خدمتتون عرض کردم، همه وابسته به اراده و خواست خداوند هست و خداوند هستش که تمامی اون امور رو در کنار هم چفت و جور میکنه تا فرد بتونه به اون نتیجه دلخواه خودش برسه. این عوامل در مرتبه ظاهری و دنیای خودش عوامل فیزیکی و قابل لمس و بیرونی هست، ولی در مراتب بالاتر خودش حالتهای معنوی داره و از اونجا در حقیقت نزول پیدا میکنه و به مراتب پایین تر تسری پیدا میکنه. حالا این رو هم شاید گفتنش بد نباشه که اون کسانی که مثلا کارهای زشتی مانند سحر و جادو انجام میدن، تسریشون در اون مراتب کمی بالاتر از مراتب فیزیکی و مادی هست و اونها کاری میکنن که همین وفق بودن و توفیق از بین بره. یعنی فرد وقتی عزمی میکنه که کاری رو انجام بده، این امور کنار هم جفت و جور نشه و این خلل رو در مرتبه کمی بالاتر از این عالم مادی ایجاد میکنن.
ولی در مراتب بالاتر اگر همتی باشه که این انجام بشه، هیچ سحر و جادو یا تلسمی هم نمیتونه جلوگیری این باشه. بس بنابراین برای همین هستش که میگن نفس اولیا و دعای اولیا بالاتر از همه این عوالم سحر و جادو و عوالم به قولی منفی متافیزیکی میتونه قرار بگیره. حالا این هم در پرانتز خواستم که خدمتتون عرض کرده باشم. بله، مولانا اتفاقا در یکی از داستانهاش که مربوط میشه به داستان موسی و فرعون، اونجا حالا من در ادامه اتفاقا به این داستان بیشتر پرداخت خواهیم کرد، اونجا فرعون خیلی تلاش میکنه تا بنی اسرائیل رو در مصر نگه داره و اجازه نده که موسی اینها رو از اون وطن جدا بکنه و ببره. اما مولانا میگه که جهد این فرعون جهد بی توفیق بود. جهد فرعونی چو بی توفیق بود، هر چه او میدوخت آن تفتیق بود. هر چیزی رو که میخواست بدوزه گر در کنار هم قرار بده و موافق هم قرار بده، ولی اینها پاره میشد و از همدیگه جدا میشد. تفتیق یعنی شکافتن اون دوخته شده، یک چیزی رو که میدوزن این رو بشکافند. چون جهدش جهد بی توفیق بود، چون خدا میخواست که اراده موسی به قولی پیشی بگیره و اون خواست الهی که در پرتو خواست موسوی که در پرتو خواست الهی قرار گرفته، اون جایگزین خواست فرعونی بشه، بنابراین این توفیق رو از جهد فرعونی برداشته بود. این هم اون نکته هستش که در اونجا ذکر شده. خب ادامه بدیم. از خداوند ولی توفیق در خواستن توفیق رعایت ادب در همه حالها. این رعایت ادب یکی از مسائلی هستش که در عرفان و در تصوف خیلی به این دقت شده. خب ادب در حقیقت پاسداشت اون شرایط خاص در هر مقامی هستش. ادب این نیستش که فرض کنید انسان در هر جایی به غایت اون ادبی که متصور میشه در اونجا برخورد بکنه. نه، هر مکانی و هر مقامی ادب خاص خودش رو داره. کما اینکه شما وقتی در تنهایی هستید، مثلا دارید غذایی رو تناول میکنید، ادب خاصی رو در اونجا شاید رعایت نکنید، چون کسی خاص نیست. هرچند در اونجا هم گفتن که ادب حضور خداوند و خشوع در برابر خداوند و همچنین حمد و شکر خداوند رو باید حتی در تنهایی هم نگه داشت. یعنی انسان در تنهایی هم وقتی داره مثلا افطار میکنه یا غذای تناول میکنه، اون ادب خاشعانه رو نسبت به خداوند و حمد و شکری که در قبال خداوند داره در اون تنهایی خودش هم در بجا بیاره. ولی در اون تنهایی فرق میکنه با در جمعی که مثلا با خانواده انسان نشسته و با اونها غذا میخوره، شاید اونجا بیشتر ملاحظه بکنه، دستش رو کمتر دراز بکنه جلوی دیگری یا در خوردن طعامش ادب بیشتری رو رعایت بکنه. همچنین به همین تناسب اگر این به قول ضیافت در یک جای بزرگتری و در حضور اقوام و کسان دیگری باشه، در اون وقت هستش که انسان ادب بیشتری رو رعایت میکنه نسبت به اون افرادی که در اونجا هستند. یا مثلا ادب لباس پوشیدن، انسان در جامعه امکان داره خیلی لباسهای فاخر، شیک و تمیزی بپوشه، ولی در وقتی که در خانه خودش هست، در تنهایی خودش هست، ترجیح بده لباسهای راحتتری بپوشه. در حقیقت ادب خانه این رو ایجاب میکنه که انسان آسوده‌تر و راحتتر باشه و ادب بیرون از خانه این رو ایجاب میکنه که انسان در مقابل چشم دیگران زیبنده و به قولی مناسب دیده بشه. این شرایط کلی ادب در به قولی حالهای مختلف هستش. اما در عرفان بحث ادب بیشتر برمیگرده به نگه داشتن ادب در برابر خداوند و اینکه انسان در هر مرتبه‌ای که قرار میگیره و در هر حال عرفانی که قرار میگیره، خودش رو خاشع و در حقیقت ناچیز در برابر عظمت وجودی خداوند فرض بکنه. در همه حال این رو در ذهن داشته باشه که وجودش یک وجود امکانی و در برابر وجود واجب الوجود خداوند یک وجود در حقیقت عدمی هست و این وجود عدمی را هیچ زیبندگی نمیتونه به وجود بیاد تا تفاخر بفروشه یا برای خودش
وجودی قائل بشه و برای خودش شأن و منزلتی قائل بشه. این رو در جاهای مختلف مولانا در به قولی داستانهای مختلف گوش زد میکنه، اما یکی از داستانهایی که هستش، ببخشید، داستان باز و باز شاهی و کمپیرزن که داستانی رو تعریف میکنه در مورد یک بازی که خب باز، پرنده باز، پرنده شکاری باز از جهات مختلفی به هم به ولی الهی تشبیه شده در عرفان، در متون عرفانی، هم به سالک تشبیه شده و دلایل مختلفی برای این قضیه هست. حالا بعداً در مورد این بیشتر توضیح میدیم که چگونه این چشمان باز رو اون پادشاه میبنده و برای هر کسی این چشمها رو باز نمیکنه و وقت شکار هستش که فقط این چشمها باز میشه و این پرنده پرواز میکنه و همنشین بازو و ساعد سلطانی هست، در حضور ساعد سلطانی هست، از اون غذا و رزقی که سلطان بهش میده فقط از اون میل میکنه، هر جایی غذا نمیخوره. اینها اوصافی هستش که حالا در وقت خودش انشاءالله در آینده در مورد باز صحبت خواهیم کرد. اما این داستان میگه این باز که سالک دست شاه بود و سالک مقامهای معنوی بود، روزی از این شاه جدا میشه و میره در یک دهکده‌ای در خانه یک کمپیرزنی، یک پیرزن فرتوت. کمپیرزن یعنی یک پیرزن فرتوت و به قول نحیفی فرود میاد و این پیرزن این عقاب یا این باز رو میگیره. بعد نگاه میکنه میگه که تو چطور مرغی هستی که اینطور پرهات دراز شده، ناخونهات دراز شده، منقارت دراز شده؟ چون این پیرزن که ندیده همچین موجودی رو، نمیدونه که این یک باز شکاری هست، نیازمند این چنگال ها و پرها هست برای پرواز. میاد این پرها رو میچینه، چنگال های این عقاب رو، این باز رو میزنه، منقارش رو کوتاه میکنه و بهش غذایی مثل مثلا کاه و یونجه و ارزن و اینجور چیزها میده. و پادشاه هم از طرفی به دنبال این باز هست، پرسان و پرسان میاد تا اینکه در خونه این پیرزن این باز رو میبینه. این باز همین که چشمش به پادشاه میفته شروع میکنه به گریه کردن. این نماد سالک، نماد اون فردی هستش که به ناگاه در مسیر زندگیش بنا به علتی، حالا یا گناهی یا سهلنکاری، دور میفته از مسیر طریقت و وقتی دور میفته اون وقت میفهمه که خودش رو به چه مهلکه‌ای انداخته، به دست چه کسانی سپرده. به جای اینکه جایگاهش بازو و ساعد شاهی باشه، رفته در خانه کمپیرزنی فرود اومده و این پیرزن چه ها باهاش میکنه. همین که شاه رو میبینه اشک از چشماش سرازی میشه، خودش رو میندازه به سمت پادشاه و میشینه رو دستهای اون. اونجا مولانا چند بیتی داره، میگه باز میمالید پر بر دست شاه، بی زبان میگفت من کردم گناه. پس کجا زارت کجا نالت لعیم، گر تو نپذیری به جز نیکی کریم. این کسی که گناه کرده، این کسی که اشتباه کرده، کجا میتونه ناله و زاری بکنه به غیر از حضور تو ای کریم مطلق. لطف شه جان را جنایت جو کند. اینجاست که مولانا نکات خیلی خاصی رو میگه. میگه چون لطف و التفات خداوندی همیشه برای بندگان وجود داره، این لطف و التفات باعث میشه که بنده به سمت جرم و جنایت پیش بره، به سمت گناه بی‌ماهمه بره. اگر این لطف به این حد نبود، همواره طالب لطف میبود و به دنبال لطف میرفت. اما چون لطف همواره شامل حال فرد هست، فراموش میکنه و به سمت جرم و به سمت گناه میره. لطف شه جان را جنایت جو کند، زان که شه هر زشت را نیکو کند. چون تو را ذکر و دعا دستور شد، زان دعا کردن دلت مغرور شد. این دستور خداوندیه که نامش رو بر زبانمون بیاریم و نامش رو ذکر بکنیم. ولی این دستور و این اذنی که از طرف خداوند داده شده به بندگان،
در این حال باعث میشه که انسان مغرور بشه، خودش را هم حائز همون اوصاف خداوندی بدونه، خودش را در مقام تکبر قرار بده. یک حدیثی از امام علی ابن الحسین هست، امام سجاد علیه السلام، در صحیفه سجادیه، ایشون میفرمایند به خدا میگن که اگر این ذکر و سبحان گفتن تو دستور و امر تو نبود، من به هیچ وجه جرأت نمی کردم که نام تو رو در وجود خودم و در زبان خودم جاری بکنم. این دستور تو هست که باعث میشه ما میتونیم این پاکی و این عظمت و هیبت رو در این وجود صغیر و ضعیف خودمون بخوایم جا بدیم و در این زبان ناپاکمون بیاییم اسم تو رو بازگو بکنیم. اینجا هم مولانا دقیقا این رو میگه: چون تو را ذکر و دعا دستور شد، زان دعا کردن دلت مغرور شد. هم سخن دیدی تو خود را با خدا، ای بسا کو زین گمان افتد جدا. خودت را هم سخن خداوند دیدی. مولانا میگه که خدا اینقدر خودش رو میاره پایین در زمان ذکر گفتن بنده خودش که همنشین بنده خودش میشه، و الا چه نسبتی هست میان اون عظمت لایتناهی و این بنده خرد و نحیف و سرشار از گناه. ولی این راز دعا و راز ذکر گفتن هست که خدا رو از اون اوج جبروتی و ملکوتی و لاهوتی خودش به پایین میاره و هم نشین بنده خودش میکنه. در آنجاست که این بیت معروف رو میگه: گرچه با تو شه نشیند بر زمین، خیشتن بشناس و نیکوتر نشین. هرچند خداوند با تو هم نشین میشه، در روی زمین میشینه، اما بهتر این هستش که خودت رو بشناسی، مرتبه خودت رو درک کنی و نیکوتر و با رعایت ادب در حضور باشی. این هست اون چیزی که نسبت به مسئله ادب در عرفان و تصوف به قولی بهش اشاره میشه. مرحله بعدی همین رعایت ادب در حضور اولیا هست، یعنی همانطور که اولیای الهی محل تجلی انوار قدسی و علوی هستند، به همون نسبت انسان باید در مقابل اولیا هم رعایت ادب رو انجام بده و در حضور اولیای الهی نهایت ادب رو به کار ببنده. اما این رعایت ادب در برابر اولیای الهی یا در برابر خداوند مانند رعایت ادب در برابر انسانهای معمولی نیست. در برابر انسانهای معمولی کافی است که انسان زبان خودش رو به طرز ادیبانه‌ای به کار بگیره و رفتارهای خودش رو کنترل بکنه. اما اگر در درون و در دل خودش همچین باوری نداشته باشه و ادب درونی رو رعایت نکنه، هیچ خللی در کار اون به وجود نمیاد. اما در مورد خداوند که آگاه به درون و اسرار انسانها هست، و همچنین در مورد اولیای الهی که اینها جواسیس القلوب هستند و از درون دل جان انسانها خبردار هستند، در مقابل اینها باید انسان ادب دل رو هم نگه داره. یعنی همینطور که ادب ظاهر رو نگه می‌داره، در دل هم به اونها باور داشته باشه، در دل نسبت به اونها غرض یا نکته‌ای نداشته باشه که دل خودش رو نسبت به اونها چرکین کنه. چون دل انسان در برابر اولیا در پشت پرده نیست، مانند آینه درخشان و کاملا واضح دیده میشه توسط اونها. اونجا هست که میگن اولیا جواسیس القلوب هستن، اینها جاسوسان قلب هستن، اینها میتونن در درون دل انسانها نفوذ کنن و هر چیزی رو تشخیص بدن. حالا وقتی شما در حضور یک ولی الهی قرار میگیرید، اگر بیایید با تکبر درونی و با انکاری که در درون وجود داره بیایید با اینها تعامل کنید، هر چقدر هم شما با زبان ادیبانه سخن بگید و رفتارهای مؤدبانه از خودتون نشان بدید، چون دلتان اون ادب رو نداره، این ولی الهی درک خواهد کرد و اون چیزی رو که اون عنایتی رو که باید از اون ولی الهی دریافت بکنید نخواهید تونست که دریافت بکنید. این شرط هست در این طریق. در یکی از داستانها در مثنوی مولانا باز به داستان ابراهیم ادهم اشاره میکنه که این ولی بزرگ الهی داستانش در
تذکرة الاولیا و کتاب های مختلف عرفانی ذکر شده، ابراهیم ادهم یک در حقیقت پادشاه یا امیری بود در یک منطقه ای و بنا به اتفاقاتی که میفته امارت و اون به قولی پادشاهی رو رها میکنه و در سلک تصوف و درویشی در میاد و در پی کسب معرفت و رسیدن به اون مراتب عرفانی قدم برمیداره. تمام ثروت و خانواده و مقام و حشم و هر چیزی که داشت در پشت سر مینه و رها میکنه و به سمت مکه میره و بعد از اون در جاهای مختلفی سکنا میگزینه، مثل یک درویش، مثل یک فردی که هیچ چیزی از این دنیا نداره تا آخر عمرش زندگی میکنه. اتفاقا ابراهیم ادهم روزی در کنار یک رودی نشسته بود و اون دلق درویشی خودش رو داشت وصله میزد. با یک سوزن و نخی این پارگی های این دلق رو داشت میدوخت که یکی از اون دوستان قدیمش از دور میاد، میبینه این فرد رو و میفهمه که این ابراهیم ادهم هست. نگاهی به ظاهر این فرد میکنه، میگه این پادشاه عالمی بود برای خودش، خدم و حشمی داشت، مال و اموالی داشت، ببین خودش رو به چه روزی انداخته، ببین به چه وضعی افتاده، در این وضع بسیار فجیع نشسته، لباس پاره خودش رو وصله میزنه، چه به سر این اومد، این چرا اینطور شد. همین که داشت نزدیک میشد و اینها از دلش خطور میکرد و نزدیک ابراهیم ادهم میشد، ابراهیم همین که اون رو نگاه کرد فهمید حال دلش چیه و چه چیزهایی از دلش میگذره. تا این رو دید، مولانا چند بیتی اینجا به ما میگه، من اینها رو میخواستم خدمتتون بخونم. اون فرد نسبت به ابراهیم ادهم میگه: ترک کرد و ملک هفت اقلیم را، میزند بر دلق سوزن چون گدا. این گونه فکرهایی داشت از ذهنش میگذشت که ملک هفت اقلیم رو این فرد رها کرده، الان اومده دلق پاره خودش رو وصله میزنه. شیخ واقف گشت از اندیشه اش، شیخ چون شیر است و دلها بیشه اش. این شیخ از اندیشه اون واقف شد، فهمید چه از دلش میگذره، چرا که شیخ مانند شیری هست و دلها بیشه سلطنت این شیر هستند. هر دلی رو که بخواد میتونه فتح بکنه. چون رجا و خوف در دلها روان نیست مخفی بر وی اسرار، چون رجا و خوف در دلها روان، مانند رجا و خوف، رجا و خوف الهی در دلها روان هست، نیست مخفی بر وی اسرار جهان، هیچ سری از دنیا بر اون مخفی نیست. دل نگه دارید ای بی حاصلان در حضور حضرت صاحب دلان، که خدا پیش اهل تن ادب بر ظاهر است. اهل تن ادبشون همون آداب ظاهری هست که خدا زیشان نهان را ساتر است، چون نهانی ها رو خداوند ستر میکنه و پرده پوشی میکنه و اونها نمیبینند. اما پیش اهل دل ادب بر باطن است، زان که دلشان بر سرایر فاطن است. اما اهل دل ادبشون ادب دل هست، باید در دل هم نسبت به اونها ادب نگه داشت. در ادامه داستان هستش که ابراهیم ادهم میاد و سوزن خودش رو میندازه داخل دریا، داخل اون رودخونه، و وقتی صدا میزنه که من سوزنم رو میخوام، از داخل اون رودخونه هزاران ماهی در زبان، هر کدوم در زبانشون یک سوزن طلایی در میان و به سمت شیخ میارن و شیخ میگه که نه، من هیچ کدوم از این طلاها رو نمیخوام و سوزن خودم رو میخوام. وقتی سوزنش رو میگیره، برمیگرده به اون مرد، میگه دیدی من ملک دنیا رو واگذاشتم، وانهادم، ولی ملک آخرت رو خریدم. این هست اون سری که من به دنبالش بودم. اما این مسئله نگه داشتن ادب مسئله مهمی هستش که بارها به اون هم اشاره شده، و بیان کردن وخامت ضررهای بیادبی. اینجا یک نکته دیگه هم هست در مورد لطف. حالا شعر رو بخونیم: از خدا جوییم توفیق ادب، بیادب محروم گشت از لطف رب. مولانا میگه که ما باید توفیق ادب رو از خدا بخواهیم، یعنی اوضاع و امور طوری به هم دیگر
چفت و بست بشه و در وفق هم دیگه قرار بگیره تا ما بتونیم این ادب رو به جای خودش برسونیم. خیلی مشکل هست که انسان واقعا در تمامی حالها بتونه اون ادب واقعی رو نگه داره و این بدون توفیق الهی ممکن نیست. انسان با جهد و سعی نمیتونه که ادب رو نگه داره، باید توفیق الهی شامل حالش بشه تا این رو بتونه مراعات بکنه. شما بارها دیدید که انسان در مقابل انسانهای دیگه، مثلا مخصوصا جاهایی که میخواد ادب خاصی رو از خودش بروز بده، بدتر میشه و اتفاقات ناگواری در اون لحظه میفته. این هستش که انسان باید توفیق ادب رو از خدا بخواد. اما در ادامه میگه بی ادب محروم گشت از لطف رب. این مسئله لطف خداوندی هم مسئله ایست برای خودش. این من یک داستانی به ذهنم اومد در مورد همون بحث ستاریت خداوند، حالا این رو بعداً خدمتتون عرض میکنم. در مورد استاد حاجی بلند بود که یک بار، حالا بگم خدمتتون، یک بار میگفت که در کنار در معیت استاد فاطمینیا که ایشون هم مرحوم شدن، یه در خدمتشون بودم، ایشون گفتن که میخوام برم یکی نفر رو زیارت بکنم که استاد من هست و اهل دل هست. من هم گفتم اگر اجازه بدید من هم بیام. اونها هم قبول کردن. میگه من با ایشون سوار ماشین شدم و گوش میکردم و میبینم که این زیر لب داره مثل اینکه یه ذکر میگه. وقتی گوش کردم دقیق دیدم که استاد فاطمینیا ذکر یا ستار العیوب رو دارن میگن و فهمیدم که خب چون اون کسی که داریم میریم ببینیم اهل دل هست، احتمالاً ایشون میتونه که سرایر درونی و اسرار انسانها رو بفهمه و درک بکنه. برای این هستش که داره استاد فاطمینیا یا ستار العیوب میگه و من هم شروع کردم به تناسب همون ذکر رو گفتن تا اینکه رفتیم و رسیدیم پیش اون فرد و ایشون برگشتن به استاد فاطمینیا، گفتن که ظاهراً خیلی از ستر خداوند مدد خواستید، چون دقیقا فهمیده بودن که بالاخره خداوند خواسته که یه سری اون مسائل درونی و گناهانی که احتمالا در نفس وجود داشته باشه در جلوی چشم اون ولی الهی پدیدار نشه. و برگشت به من هم، به استاد حاجی بلند هم گفت شما هم که متابعت کردید از ایشون. با یه خنده ای خواستم بگم که این اتفاقات یعنی واقعا برای انسان بعضا خیلی عجیب به نظر میرسه ولی واقعی هست و این اولیای الهی دارای این قابلیت ها هستند. همین اولیای الهی در مورد لطف خداوند هم بارها و بارها گفتن که هیچ وقت از خداوند نخواهید که با عدل خودش نسبت به شما رفتار بکنه، نخواهید که عدالتش رو برقرار بکنه، چون عدالت خداوندی اگر برقرار بشه هیچی که از ما راه نجاتی پیدا نمی کنیم. انسان سرشتش همواره با گناه و کجروی ها سرشته شده و هیچ کس نباید مغرور بشه و از خدا بخواد که عدالتش رو جاری بکنه، بلکه مرحمت خداوند و لطف خداوند هستش که میتونه راه گشا باشه. انسان باید خواستار لطف خداوندی باشه. لطف یعنی چی؟ لطف یعنی نازک اندیشی، لطافت، اینکه فردی با فرد دیگر از روی درشتی و به قولی غضب نتونه برخورد بکنه، بلکه با لطافت خودش و با اون روی ملیح خودش با اون برخورد بکنه. و کسی که ادب رو به جای خودش نمیاره محروم از لطف خداوند میشه. ادامه بدیم اشعار رو، امروز باز هم زمان رو خیلی از دست دادیم. میفرماید بی ادب تنها نه خود را داشت بد، بلکه آتش در همه آفاق زد. بی ادب تنها ضررش به خودش نمیرسه، بلکه آفاق رو هم در اون آتش فتنه خودش میسوزونه. مائده از آسمان در میرسید، بی صدا و بی فروخ و بی خرید. البته اینجا بی فروخت نوشته شده ولی باید تر نخونیم و بی فروخ بخونیم، چون در فارسی گذاشته هم ته‌ها معمولاً حذف می‌شد. الان هم هستش که مثلا رف گف بعضیا میگن ته اونجا مثلا حذف میشه به خاطر این بی صدا و بی فروخ و بی خرید. این داستان حضرت موسی هستش که در سوره بقره بخشی از اون اومده
و آیه 57 که وزللنا علیکم الغمام و انزلنا علیکم المن و السلوى کلوا من طیبات ما رزقناکم و ما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون. در مورد قوم بنی اسرائیل هست که بعد از این که از دست فرعون نجات پیدا میکنن، بعد از اون اتفاقات خاصی که در مصر میفته، معجزاتی که حضرت موسی نشون میده و بالاخره فرعون تسلیم میشه تا اینها بتونن با موسی از رود نیل گذر بکنن و راهی سرزمین کنعان بشن، البته از پشت دوباره اینها رو تعقیب میکنه و در دریا غرق میشه فرعون. ولی بعد از اینکه اینها از اون رودخونه رد میشن و وارد صحرای سینا میشن تا بیان این صحرا رو دور بزنن و برن به سمت سرزمین کنعان، اتفاقات خیلی عدیده‌ای میفته، از جمله اینکه خب موسی به کوه طور میره و ده فرمان خداوندی بر اون نازل میشه، الواح رو میاره، بعد که میاد میبینه اینها گوساله پرست شدن و اتفاقات مختلف. در یکی از این اتفاقات، اینها که خب در بیابان ها میرفتن و گرسنه بودن، از موسی چیزی طلب میکنن و میگن که تو که ما رو از مصر در آوردیم، ما که داشتیم اونجا میخوردیم. البته در قرآن هم بارها بهشون ذکر میشه که شما در عذاب بودید، شما در بدترین زندگی بودید. یستحیی میگو در قرآن هستش که او پسران و شوهران شما رو میکش و زنان شما رو زنده نگه میداشت. اینها رو بارها و بارها، این تحقیرهایی که به این قوم میشد، این عذابهایی که بر این قوم وارد میشد، جای قرآن ذکر میشه. اما اینها میگن که نه، ما زندگی بدی هم نداشتیم، لااقل میتونستیم بخوریم و بیاشامیم و بخوابیم، جایی داشتیم، خانه ای داشتیم، شما آوردیم ما رو در این بیابان که چی. و موسی از خدا میخواد که رزق و روزی بر اونها بیاد و خداوند نازل میکنه المن و السلوى. من در حقیقت گیاهی هست که در همون اطراف اتفاقا صحرای سینا رشد میکنه، بهش ترنجبین میگن، در طرفهای ما هم یه چیزی نزدیک خار شتر هست، ولی یک شیره بسیار شیرین و دلانگیزی داره، یعنی به عوض عسل هم حتی میشه از اون استفاده کرد. اینها به اون منطقه رسیدن که این ترنجبین در اونجا رشد میکرد و از طرفی هم سلوا یک نوع بلدرچین هست، ظاهراً حالا در تورات اینجور نوشته که یک پرنده هایی که باد اینها رو در هم پیچیده بود، باد میاره میندازه در جلوی اینها و اینها به راحتی این پرنده ها رو شکار میکنن، یعنی گوشت بلدرچین و اون شیره خاص بسیار خوشمزه رو میل میکردن. اما یه مدت که این رو خوردن، برگشتن اعتراض کردن که ما چیز دیگه ای میخوایم، این برای ما که به قولی قضا نشد، ما مثلا میخوایم فرض کنید، حالا در بیت بعدی میگه دیگه، مائده از آسمان در میرسید بی صدا و بی فروخ و بی خرید. در میان قوم موسی چند کس بی ادب گفتند کو سیر و عدس. یه سری آدم ها اومدن گفتن که ما سیر و عدس و پیاز و اینجور چیزا میخوایم، که اون آیه هم در ادامه میاد که از قلتم یا موسی لن نصبر على طعام واحد فدع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الارض من بغلها و غثاها و فومها و عدسها و بصلها. ما نمیتونیم صبر بکنیم و یک غذای ثابت رو هی بخوریم و به همین منبال ادامه بدیم، از خدای خودت بخواه که برای ما از زمین به قولی بغل، که حالا به معنی سبزی و نمیدونم خیار و گندم و عدس و پیاز برای ما در بیاره. البته سیر نگفته، ولی سیر در تورات اومده. البته توی قرآن هم فومه ها رو اگه فومه ها بخونیم، یعنی با سه نقطه بخونیم که خیلی نزدیک به هم هست، به معنی سیر میشه. به هر حال اینها اومدن اینجور به قولی غذاها و روزیهایی رو درخواست کردن که این باعث شد که موسی اینها رو داخل یک شهری ببره که در اونجا شروع کنه به کشاورزی و 40 سال در اونجا معطل میشن تا برسن به اورشلیم و اون جایگاه اصلی خودشون که بیت المقدس بود. البته قبل از اینکه به اونجا هم برسن، موسی وفات میکنه و در جای اون نو به خاک میسپارن و الان هم مشخص نیستش که قبرش دقیقا کجاست و یوشع که جانشین موسی بود، اینها رو به سمت اون بیت المقدس راهنمایی میکنه. به هر حال این بیادبی که اینها از خودشون نشان دادن باعث شد که این من و سلوایی که بی منت و غذای بسیار خوبی بود از اینها گرفته بشه. منقطع شد نان و خوان از آسمان، ماند رنج زرع و بیل و داسمان. این رزق الهی از آسمان منقطع شد و
اینها مجبور شدن رنج زراعت و بیل و داس زدن رو به جان بخرن. در ادامه ببخشید. از عیسی یک مثالی میاره. البته این داستان در انجیل در حقیقت نیومده، ولی در قرآن به این اشاره شده، اتفاقا در سوره مائده به این اشاره شده. میفرماید که باز عیسی چون شفاعت کرد حق، خان فرستاد و غنیمت بر طبق. اینها حالا در انجیل اومده که عیسی با حواریون خودش و اون کسانی که به دنبال اینها سرازیر میشدند از شهری به شهری میرفتند و عیسی برای اینها موعظه میکرد و به قولی مسائل خاصی رو براشون بیان میکرد. در انجیل هستش که اینها وقتی در جایی میرفتند هیچ کدوم غذایی نداشتند، 4-5 هزار نفر آدم هم به دنبال اینها روان شده بودند که عیسی بهشون میگه خب برای اینها غذایی وجود نداره. اون حواریون میگن نه، ما یه چند قرص نان برای خودمون همین آوردیم. میگه که باشه اون قرص نان ها رو بدیم و این رو تقسیم میکنه و همه این 4000 نفر میخورن و همشون هم سیر میشن. این داستانی هستش که حالا تقریبا شبیه این هست ولی خیلی فاصله داره با مفهوم این مسئله ای که مولانا میگه. ولی در قرآن چیزی نزدیکتر به این قضیه وجود داره که اون هم در سوره مائده هست که ازقال میگه، میفرماید ازقال الحواریون یا عیسی ابن مریم هل یستطیع ربک ان ينزل علينا مائدة من السماء قالوا اتقوا الله ان كنتم مؤمنين. حواریون میگن که آیا میتونی ای عیسی که از خدای خودت بخوای که مائده ای از آسمان برای ما نازل بکنه؟ که عیسی بهشون میگه که تقوای الهی رو پیشه بگیرید اگر مؤمن هستیم. اینا میگن که نه، قالوا نريد ان تاكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم ان قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. ما میگه ما میخوایم شاهد این قضیه باشیم، قلبمون آرام بگیره، از اون رزق آسمانی بخوریم و بدونیم که در راه راست هستیم. در حقیقت عیسی تسلیم میشه، میگه قال عیسی ابن مریم اللهم ربنا انزل علینا مائدتا من السماء تکونو لنا ایدن لأولنا و آخرنا و آیتا منکه ورزقنا و انت خیر الرازقین. از خدا میخواد که یک مائدهی بر اونها نازل بشه. قال الله، خداوند میگه قال الله ایایی منزلها علیکم. خدا میگه من اینو بر شما نازل میکنم. فمن یک فر بعد منکم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. اگر کسی بعد از انزال این مائده آسمانی به خداوند کفر بورزه، اون وقت اون رو طوری عذاب خواهم کرد که کسی دیگری رو در دنیا عذاب نکردم. تا اینجا در قرآن هست، ولی اینکه آیا این مائده اومده باشه و چه اتفاقی بر به تبع اون افتاده رو در قرآن ما چیزی نداریم. در ادامه اتفاقا این آیات هستش که خداوند خطاب به عیسی میگه که آیا تو گفتی که به جای خداوند تو و مادرت رو به عنوان خدا قرار بدن و پرستش بکنن؟ که عیسی میگه نه، من خودم رو همیشه بنده خداوند دونستم و هیچ وقت همچین خواستی از اونها نکردم. و در انتهای این آیات میفرماید که از زبان حضرت عیسی که ای خداوند ان تعذبهم فانکم عبادک، اگر اونها را عذاب بدی همانا اونها بنده تو هستند. و این تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم، اگر ببخشی اونها را همانا تو عزیز و حکیم هستی. به قولی گفتن که پیغمبر وقتی این آیه نازل شد یک شبانه روز همواره این آیه رو در زیر لب به قولی تلاوت میکرد و اشک از چشمانش جاری میشد. ان تعذبهم فانهم عبادک و ان تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم. بازگردیم به داستان خودمون. باز عیسی چون شفاعت کرد حق، خان فرستاد و غنیمت بر طبق. وقتی عیسی از خداوند خواست، خداوند بر اونها به قولی مائده ای از آسمان، خانی از آسمان فرو فرستاد. طبق به معنی سینی هست، در ترکی طبخ میگن بهش در حقیقت، که در فارسی و عربی به طبق تبدیل شده، یک کلمه ترکی هست.
باز گستاخان ادب بگذاشتند، چون گدایان زله ها برداشتند. بعد از اینکه این مائده آسمانی از آسمان نازل شد، اینها ادب رو کناری گذاشتند و مانند گداها ریختند و تهمانده این غذاها رو هم جمع کردند. لابه کرده عیسی ایشان را که این دائم است و کم نگردد از زمین. عیسی گفت این کار شما بی ادبی است و این دائمی هست، این رزق و روزی دائمی هست به شرطی که ادبش رو نگه دارید، کم نمی شود. بدگمانی کردن و هرساوری کفر باشد پیش خانه مهتری. این هم از ادب نشستن بر سر سفره بزرگان هست که انسان اگر بدگمان باشه که این بزرگ و این کریم نقصی بر این سفرهش وارد خواهد اومد، این کم خواهد شد، از بین خواهد رفت، و هرس داشته باشه نسبت به اینکه چیز بیشتری را از این خان بخواد به دست بیاره، این خود مانند کفر هست و عین بی ادبی هست. زان گدارویان نادیده زآز، آن در رحمت بر ایشان شد فراز. این گدارویان باعث شد که به خاطر آز و حرص و طمعی که نشون دادند، اون در رحمت بر اونها بسته بشه. ابر برناید پی منع زکات، و زنا افتد وبا اندر جهات. هرچه بر تو آید از ظلمات و غم، آن ز بیباکی و گستاخی است هم. هر که بیباکی کند در راه دوست، رهزن مردان شد و نامرد اوست. یکی دو بیتی مونده، این هرم بخونیم هرچند وقتمون کم هست. میفرماید ابر برناید پی منع زکات. خب این گفتمانی بود در گذشته، خیلی شایع بود که وقتی انسان‌های یک جامعه از به قولی دادن زکات عبا بکنند و منع بکنند کسان دیگر را که این زکات را بپردازند، باعث خشکسالی و عدم بارش باران میشه. و همچنین در جامعه‌ای که زنا و اعمال بد به قولی شایع بشه، در اون بیماری‌ها افزایش پیدا میکنه. خب این رو تا همین اواخر هم، یعنی امروزه هم، جوامع دینی بر اون اعتقاد دارن که گناهان باعث وجود یک سری بلاها و نازل شدن یک سری بلاها در جوامع انسانی میشن. اما اینکه این رو به عنوان یک اصل بگیریم و هر چیزی رو مستقیما به این نسبت بدیم، این از طرفی باعث میشه که خب انسان ها سوال بکنن که در اون جوامعی که هیچ دین و ایمانی ندارن، مسلمانی وجود نداره و هزار کار زشت میکنن، چرا بر اونها بلایای مختلف نازل نمیشه و هرچی بلا هست در حوزه اون افراد بیگناهی که مثلا مسلمان هستند و بی‌بضاعت هستند و در اونها اتفاق میفته. از یک جهت وقتی نگاه میکنیم خب این منطقی به نظر نمیرسه، اما از جهاتی به هر حال باید ایمان داشت که این گناه کردن انسانها اثراتی رو در این عالم میتونه داشته باشه. حداقلش اینه که این طمع ورزی انسان ها در روزگار کنونی و فراموش کردن خداوند، واقعا به نسبت اون حضور خداوند در گذشته در دل های مردم خیلی کم رنگ تر شده و فراموشی و به قولی گستاخی نسبت به ساحت الوهی خیلی افزایش پیدا کرده، و به طبع اینها به نوعی تأثیرات خودش را حتی در جهان فیزیکی و مادی امکان داره داشته باشه. اولین اینکه هیچ کس نمیتونه نهی بکنه که نه، به هیچ وجه اینها نمیتونن تأثیری داشته باشن، چون ما از ضوابط و خواص این عالم به طور کامل اطلاعی نداریم و هیچ کس این همچین ادعایی نمیتونه بکنه که نه، این هیچ ارتباطی بین اینها وجود نداره. دومین مسئله این هست که ما به عینه داریم میبینیم که جانها چقدر کدر شدن و در دنیای کنونی چقدر دلخوشیها کمتر شده، چقدر محبتها از دلها رفته و انسانها چقدر نسبت به همدیگر سردتر و دورتر شدن. کما اینکه در گذشته ما میدیدیم شاید کمتر و حتی یک به قولی دهم از این رفاه کنونی عالم و رفاه کنونی انسانها در انسانهای 50 سال پیش وجود نداشت، اما دلخوشی ها و محبت ها و یکدلی های بسیار عمیقی در بین اینها جریان داشت. مولانا در اون داستان موسی و شبان میگه که
گنده کفر تو جهان را گنده کرد. این حرف هایی که تو میگی نسبت به خداوند جهان رو گنده کرده. کفر تو دیبای دین را ژنده کرد. گر نبندی تو، گر نبندی زین سخن تو حلق را، آتشی آید بسوزد خلق را. میگه اگر از این کفرگویی ها به قولی پا پس نکشی و تموم نکنی این کفرگویی ها رو، آتشی خواهد اومد که تمام این به قولی خلایق رو خواهد سوزند. بعد در ادامه خب میبینه که همچی چیزی که اتفاق نیفتاده، کسی نسوخته. میگه آتشی گر نامده زین این دود چیست، جان سیه گشته روان مردود چیست. به اون سوال مقدم خودش پاسخ میده که اگر آتشی نیامده این دود، این سیاهی که ما میبینیم از چیست، این جانهایی که به غایت سیاه و مردود شدن اینها از چیست. و واقعا دنیای امروزی حاوی جانهای کدر و تیره شده و انسانها خدا رو فراموش کردن. و انسان ها وقتی خدا رو فراموش میکنن، خدا هم اونها رو به راحتی میسپرد به دامان طبیعت، یعنی اون سایه لطف رو از سر انسان ها کمتر میکنه. وقتی سایه لطف کمتر شد، این نزول بلاها بیشتر احساس میشه در حقیقت. یعنی سایه لطف خداوند هستش که مانع و جلوگیری کننده از بلایا و امور طبیعی هست. امور طبیعی خلقت همواره وجود داره و اتفاق میفته. سایه لطف خداوند جلوگیری کننده و اثر کم کننده در حقیقت این بلاها هست. و وقتی لطف خداوند کمتر میشه، این بلاها رنگ و لعاب بیشتری پیدا میکنه. و اتفاقا در این چند ساله اخیر شما تماشا کنید ببینید چه جنگ ها، سونامی ها، چه مریضی ها، کرونا، چه اتفاقات خاص. واقعا اینها یه مقدار اگر به لحاظ آماری حساب بشه، تعدادشون رفته رفته واقعا زیاد شده و اون اتفاقاتی که افتاده واقعا نگران کننده هستش. به هر حال این قضاوتش میمونه بر انسان ها که در پیش خودشون حساب خودشون رو بکنن و ببینن که این چه اثری در زندگیشون داشته. هر چه بر تو آید از ظلمات و غم، آن ز بیباکی و گستاخی است هم. تمامی این ظلمات و غمها از بیادبی و گستاخی در برابر خداوند هستش که اتفاق میفته. هر که بیباکی کند در راه دوست، رهزن مردان شد و نامرد اوست. هر کس در راه خداوند بیباکی و گستاخی بکنه، در حقیقت راهزن دیگر مردان میشه و نامرد او هست. و او هستش که اسم مردی رو لکه‌دار کرده. از ادب پرنور گشت است این فلک، و از ادب معصوم و پاک آمد ملک. بود ز گستاخی کسوف آفتاب، شد از آزیدی ز جرأت رد باب. از ادب پرنور گشت این فلک، یعنی به نوعی به قوسدار بودن این فلک و خمیده کمر بودن این فلک اشاره میکنه که به خاطر این خم بودن کمرش و در حقیقت فروتنی و تواضعش، چون دوتا شده در حقیقت، پرنور شده این فلک. و همچنین ملائکه به خاطر اون ادب، البته ملائکه خب اختیاری ندارن که بی ادبی بکنن و ادب جزء ذاتیات اونها هست، ولی همون ادب باعث شده که معصومیت و پاکی در اونها جلوه‌گر بشه. بودز گستاخی کسوف آفتاب، حالا این هم احتمالاً از اندیشه های قدیمی ها بوده که کسوف به خاطر گستاخی آفتاب به وجود میاد. و همچنین شد از آزیلی ز جرأت رد باب. از آزیل نام شیطان هست در زبان عبری. خب در زبان عربی که به شیطان معروف هست و در زبان یونانی و لاتین هم به ابلیس معروف هست. و میگن که قبل از این که این شیطان و از آزیل در برابر فرمان خداوند به قولی گستاخی و بیادبی بکنه و امر خداوند مبنی بر سجده بر انسان رو اطاعت نکنه، یکی از بندگان مقرب درگاه الهی بود و از جنیان بود، البته به گفته قرآن فرشته نبود، و به همین خاطر اختیار داشت و با اختیار خودش عبادت و به قولی پرستش خداوند رو انجام میداد. سالهای سال در خدمت خداوند بود و از بندگان خالص خداوند بود، ولی به خاطر اون جرأتی که به خرج داد و امر خداوند رو اطاعت نکرد، البته مولانا در جایی از داستانهای خودش میگه که
از زبان شیطان میگه، میگه غیرت من به من اجازه نداد که بر آدم سجده بکنم، این سجده من فقط و فقط شایسته وجود خداوندی بود و نتونستم که به غیر خداوند و ماسوا الله من بیام و سجده بکنم. و این رو به عنوان دلیلی بر تمرد این عزازیل قلمداد میکنه. ولی به هر حال اینجا مولانا میگه به خاطر اون جرأتی که به خود داد و بی‌ادبی که در درگاه احدیت کرد، رد باب از ابواب خداوندی شد و از درگاه و بارگاه خداوندی به دور افکنده شد. این ابیات خب به قولی در بین داستان اشاره شده بود. در جلسه بعد، حالا امروز جلسه‌مون به پایان رسیده، انشاءالله جلسه بعد ما بقیه داستان کنیزک و پادشاه رو خدمتتون قرائت میکنیم و از مفاهیم بلندی که مولانا برامون در اونجا آماده کرده انشاءالله بهره‌مند میشیم. از تک تک شما عزیزان التماس دعا دارم و امیدوارم که خوش و خرم و سلامت در این نوبهار سال 1403 در کنار خانواده خود به خوشی و میمنت بگذرونید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.